تیتر اول امشب: عروس خاورمیانه به عزا نشسته. انفجار مهیب بیروت لبنان و جهان را شوکه کرده. تا این لحظه بالای 100 نفر کشته، دست کم 4000 نفر زخمی و بسیاری دیگر ناپدید شدند. مصطفی صالحی از بازداشت شدگان اعتراضات دی 96 که به قتل یک بسیجی پاسدار متهم شده بود اعدام شد. و واکنش آلمان به دستگیری جمشید شارمهد. سفارت آلمان در تهران خواستار دسترسی کنسولی شده. به تیتر اول خوش آمدید. سلام به شما. 25 ساعت از انفجار مهیب بیروت گذشته و ابعاد هولناک این فاجعه تازه داره روشن میشه. انفجاری که بخشای بزرگی از پایتخت لبنان رو به تلی از خاک و خون و خاکستر تبدیل کرده. دیروز تا حوالی ساعت 6 بعد از ظهر بیروتی ها یک روز مطبوع تابستونی رو میگذروندن، مثل این عروس لبنانی که در حال گرفتن عکس و فیلم برای عروسیش بود، تا اینکه ساعت 6 و 8 دقیقه بعد از ظهر انفجارهای مهیب بیروت رو لرزوند. این تصویر همون عروس درست بعد از انفجار. شاید این عروس نماد تلخی از وضعیت دردناک این روزهای لبنان باشه. کشوری که تا میخواد روی آرامش ببینه، بلای جدید همه چیز رو خراب میکنه. اینجا محل اصلی انفجار بود، بندر بیروت کنار انباری از مواد شیمیایی به شدت قابل اشتعال. موج انفجار نیمی از شهر رو در هم کوبید. این لحظه انفجار در مجیدیه در غرب بندر بیروت. این هم ویدئوی دیگه که از آبهای ساحلی روبروی محل انفجار گرفته شده در شمال بندر. بسیار مهیبه. و ویدئوی بعدی که بهتون نشون میدم از اشرفیه بیروت در جنوب محل انفجار. امشب تیمی از زبده‌ترین خبرنگاران، کارشناسان و مهمانان از بیروت تا واشنگتن دی سی ما را همراهی میکنن. اما اول بریم به قلب حادثه در بیروت. صنم منش، یک ایرانی ساکن این شهر، تا لحظاتی دیگر به ما خواهد پیوست. خانم منش، الان به هم تعریف بکنید که وضعیت در بیروت به چه شکلی است؟ آیا اصلا زندگی عادی بازگشته؟ اولا سلام عرض می‌کنم خدمت شما و بینندگان خوبتون. راستشو بخواید نه، هنوز برنگشته. ما امروز بعد از یک هفته تو خونه نشستن به علت کرونا، 2 روز که دیروز و امروز میشه قرار بود باز بشه همه جا و یه ذره شهر دوباره برگرده به همون کارهایی که همیشه میکرد و که متاسفانه دیروز اتفاق افتاد و بسیار وحشتناک بود. من خودم جنگ رو تجربه کردم، تو زمان جنگ ایران و عراق در ایران بودم و خیلی دفعات بمب، موشک اینا خورده بود، ولی یه همچین چیزی که ما دیروز تجربه کردیم اینجا تو بیروت واقعا غیر قابل توصیفه. اصلا نمیتونم برای کسی بگم که چه اتفاقی افتاده. دقیقاً همون لحظه که انفجار رخ داد و برامون تشریح بکنید که چه صدایی شنیدید، چه حس و حالی بود؟ حتما همون لحظه که انفجار رخ داد انگار راستش هنوز گنگی بود، به خاطر که نمیدونستم بمبه، نمیدونستم زلزله است، به خاطر که کلی زلزله من تجربه کرده بودم، فکر کنم شاید زلزله باشه، ولی اصلا یک صدای وحشتناکی و این ساختمون به این بزرگی یک تکون عجیبی خورد که غیر قابل توصیف بود. واقعا من تو زندگیم همچین تجربه نکرده بودم. بسیار وحشتناک بود، صدای بسیار بلندی بود. بله.
و بعدش درست بعد از اتفاق صدای هنجار آدما و جیغ آدما تو خیابون و اینا می آمد که من فوری رفتم ببینم چه خبره. اینجا ما از بالکنمون کل دریا رو میتونیم ببینیم که پورت هم قشنگ قابل تشخیص اونجا که یه دود وحشتناکی از اونجا میومد که گفتم آتش سوزی شده، ولی چطور ممکنه یه همچین آتش سوزی یه همچین صدایی به وجود بیاره که در عرض خیلی سریع به خاطر سوشال میدیا و همه این ارتباطاتی که وجود داره سریع فهمیدیم که مثل که یک کارخونه که لوازم شیمیایی و آتش بازی و اینا داشته که بعد امروز هم که فهمیدیم که چه اتفاق ناهنجاری برای. ممنونم از شما، سپاسگزارم. صنم منش از بیروت با ما. مهمان دیگری هم به ما پیوسته، باز هم از بیروت، یکی از کسانی که اتفاقا خانه‌اش به خاطر همین انفجار تا حدودی تخریب شده، آقای رضا با ما هست. آقای رضا، اگر صدای من رو میشنوید میخوام ازتون بپرسم که تجربه شما چطور بود؟ میدونم که محل زندگی شما نزدیکتر بوده به محل حادثه. در خدمتتون هستم. عرضم بزرگتون که ما در منطقه اشرفیه هستیم، در واقع در شعاع 2 تا 5 کیلومتری با توجه به حالا بزرگی این منطقه نسبت به محل حادثه هستیم. اتفاقی که افتاد، من در حال نشسته بودم، مشغول کار کردن بودم، متوجه یک موجی شدم که تقریبا برام مطمئن بودم که این موج انفجاره، به دلیل اینکه این ناحیه‌ای که ما زندگی میکنیم مقام‌های عالی رتبه هم زندگی میکنن و خیلی احتمال این وجود داره که بمبگذاری بشه توی این منطقه. بر طریق این اتفاق افتاد. من خیلی سریع و در واقع غریزی میتونم بگم سعی کردم خودم رو به همسرم برسونم که توی اتاق خواب بود و ایشون رو باخبر بکنم و متوجه در واقع مطمئن بشم که اتفاقی برای ایشون نمیفته. به محض اینکه از جام بلند شدم موج دوم رسید و در واقع کل فریم پنجره که پنجره 3 تیکه هستش، 2 تیکه از اون در واقع فکر می‌کنم بالای 50 یا 60 کیلو وزن هر کدوم از درهای پنجره هستش، به سادگی مثل یک کاغذ به وسط در واقع حال و پذیرایی پرتاب شده بود. تمام شیشه های در واقع تیکه سوم به طور کامل خورد شده بود تا شعاع خیلی زیادی از خونه رو پوشش داده بود. تمام سقف‌های کاذب به طور کامل در واقع از بین رفته بود و وقتی که وارد حالا اتاق شدم و برای همسرم رو دیدم، این همزمان بود با زمانی که موج دوم بهمون رسید. به جرئت میتونم بهتون بگم که تا به امروز من چیزی رو به این وحشتناکی تجربه نکرده بودم. به قدر این فاجعه وحشتناک بود که من میتونم بگم از در واقع استرس اون اتفاق یه سری از لحظه ها رو یادم نمیاد، کم کم با زمان و اتفاقها داره به ذهنمون برمیگرده. فقط میتونم تصور بکنم که شما چه وحشتی رو تجربه کردید. برای ماهایی که فقط تصویرش رو هم دیدیم بسیار هولناک بود. اشاره بکنم آنچه که در روی تصویر میدیدید تصاویر زنده است از نزدیکی محل انفجار در بیروت لبنان. ممنونم از شما آقای رضا در بیروت. 2750 تن نیترات آمونیوم بیروت رو شبیه عکس‌های هیروشیما بعد از انفجار اتمی کرد. انفجاری که در قلب بندر بیروت رخ داد و کمر این شهر رو شکونده. امشب وضعیت لبنان رو زیر ذره‌بین میبریم. %60 واردات همه لبنان از همین بندر وارد کشور میشه. بندری که نزدیک به 1,200,000 متر مربع وسعت داره و تقاطع 3 قاره آفریقا، آسیا و اروپا است. سالانه نزدیک به 3,000 کشتی به این بندر رفت و آمد میکنن. کنار محل انفجار انبارهای غله قرار دارن که چند لحظه پیش در تصاویر زنده هم میدیدید که اونها هم به شدت تخریب شدن. وزیر اقتصاد لبنان گفته کشورش حالا فقط برای کمتر از 1 ماه ذخیره داره. این در حالیه که لبنان برای امنیت غذاییش حداقل به 3 ماه ذخیره نیاز داره. وقتی بدونیم 85% غلات کشور اینجا ذخیره میشه، به اهمیت قضیه بیشتر پی میبریم. فرماندار بیروت اعلام کرده بین 3
تا 5 میلیارد دلار به بیروت خسارت وارد شده. این در حالیه که لبنان در قعر جدول مقایسه بین اقتصادهای نوظهور قرار داره. فقط یک کشور از لبنان بدتره و اون هم ونزوئلاست. طبق گزارش صندوق بین‌المللی پول، لبنان نسبت به سهمش از تولید ناخالص داخلی 4مین کشور مقروض دنیاست، یعنی چیزی نزدیک به 87 میلیارد دلار. لبنان که زمانی به سوئیس خاورمیانه معروف بود، حالا کشور بیکاری و فقر. از پاییز پارسال تا الان پوند لبنان دست کم 50% از ارزشش رو در برابر دلار آمریکا از دست داده. 50% کشور هم زیر خط فقرند. در اعتراض به وضعیت اقتصادی، تظاهرات ضد حکومتی در لبنان از پارسال شدت گرفته و مردم حتی تو بحبوحه کرونا هم به خیابان‌ها اومدن. معترضانی که خواستار تغییرات ساختاری توی کشورند و از حزب الله تا نخست وزیر رو مسئول وضع فعلی میدونن. شاخص‌های فساد نشون میده که لبنان بین 180 کشور جایگاه 137م رو داره. حالا تقریبا نیمی از شهر در اثر انفجار تخریب شده و 30,000 نفر از مردم بیروت نیاز به اسکان موقت دارن. انفجاری که زخم‌های کهنه لبنان رو عمیق‌تر می‌کنه. از ایران تا آمریکا و حتی اسرائیل به انفجار لبنان واکنش نشون دادن. خبرنگاران ما از پاریس، تل‌آویو و نیویورک این واکنش‌ها رو دنبال می‌کنن. از همسایگی لبنان شروع بکنیم. در اسرائیل بابک اسحاقی با ماست. بابک، اسرائیل چه واکنشی نشون داده؟ بله، دقایقی پیش کانال 11 تلویزیون اسرائیل که یک کانال دولتی و بسیار معتبر هست اعلام کرد که دولت لبنان اعلام کرده که حاضر کمک‌های پزشکی اسرائیل را که برخی از وسایل مدرن و پیشرفته پزشکی است از طریق سازمان ملل از اسرائیل دریافت بکنه. قبلا تمامی کارشناسان این موضوع را بعید می‌دونستند که این کار را انجام بده، ولی خب لبنان قبول کرده که کمک‌های پزشکی از اسرائیل قبول بکنه و این اوج بحران و انفجار در لبنان را نشون میده. قبل از اون هم نخست وزیر و رئیس جمهور اسرائیل پیشنهاد کرده بودند که به لبنان در این رابطه یاری برسونند. سولماز شریف خبرنگار دیگر ما از نیویورک با ماست. میدونم که آمریکا هم واکنش‌های زیادی نشون داده. سولماز، آمریکا چه میگه؟ مایک پامپئو وزیر امور خارجه آمریکا اواخر دیشب به وقت آمریکا توییتی زد و ابراز همدردی کرد و تسلیت گفت و گفت که آماده کمک رسانی به لبنان هستش. دونالد ترامپ از دیروز و امروز یکم سر و صدا به پا کرد، به خاطر اینکه دیروز گفت این اتفاق بیشتر شبیه حمله بوده، به نقل از مقامات ارتشیش گفت، ولی امروز به نوعی مجبور شد این حرفش رو پس بگیره و از روی یک متن سخنرانی کرد و هیچ اشاره‌ای به حرفای دیروزش نکرد و ابراز همدردی کرد. گفت که آمریکا و لبنان روابط خیلی خوبی با هم دارن و تسلیت گفت. یکی دیگه از کشورهایی که روابط سنتی خیلی نزدیکی با لبنان داره فرانسه است. نیلوفر پور ابراهیم خبرنگار ما از پاریس با ماست تا از واکنش‌های اروپایی‌ها و به خصوص فرانسوی‌ها بگه. نیلوفر، از همون دیشب واکنش‌ها از کشورهای مختلف بیشتر در راستای همدردی و تسلیت با لبنان آغاز شده و به سمت لبنان روانه شده. نوع دیگه واکنش‌ها در ایستادن در کنار این کشور و ارسال کمک‌های به خصوص امدادی و پزشکی و امدادگران بوده. از کشورهای مختلف امدادگرانی از صبح امروز عازم بیروت شدن، از جمله 2 هواپیمای ارتش فرانسه حامل امدادگران و کمک‌های این کشور به لبنان رسیده و قراره یک هواپیمای دیگه به اونجا بره. اما مهمتر از همه خود رئیس جمهوری فرانسه است که فردا سفر خواهد کرد به بیروت برای دیدار با مقام‌های ارشد این کشور و گفتگو با اونها. هرچند که میدونیم فرانسه توی ماه‌های گذشته در انتقاد از سیاستمداران، رغبت و بیعملی اونها در مقابل بحران اقتصادی و مشکلات سیاسی اجتماعی که داشته کم نذاشتن، ولی در این مرحله میگن در کنار این کشور میستن و لبنان میتونه روی کمک اونها حساب بکنه. آلمان و استرالیا هم گفتن به غیر از این ارسال این کمک ها بیش از 1 میلیون یورو هم کمک خواهند کرد از طریق صلیب سرخ جهانی و سازمان ملل به این کشور. ممنونم از نیلوفر پور ابراهیم از پاریس و همینطور سولماز شریف از نیویورک و بابک اسحاقی از تل‌آویو با ما. همطور که شنیدید احتمالاً بحث‌های زیادی حالا درباره این نیترات آمونیوم مطرح شده. میشل عون رئیس جمهوری لبنان در توییتی نوشته این قابل پذیرش نیست که 2750 تن نیترات آمونیوم
بدون در نظر گرفتن نکات ایمنی انبار شده باشند. همکارم همایون خیری خبرنگار علمی با ماست تا به ما بیشتر توضیح بده که اصلا این نیترات آمونیوم چه هست، چه کاربردی داره. ببین فردا نیترات آمونیوم به عنوان کود میشناسن. در ایران خیلی شایعه برای به اصطلاح زمینهای کشاورزی برای اینکه نیاز نیتروژنی به اصطلاح زمین‌ها رو تامین بکنه از نیترات آمونیوم استفاده میکنه. منتها همزمان همین نیترات آمونیوم برای معدن کاوی هم استفاده میشه، برای اینکه یک ماده منفجره قابل توجه است و از اون مهمتر این است که به سادگی قابل دسترسی است. یعنی کسی که برای یک فروشگاهی به عنوان کود بخواد از این به اصطلاح نیترات آمونیوم بخره میتونه بعد ازش کاربردهای صنعتی داشته باشه. بنابراین و نمونه‌هاش هم خیلی زیاده در انواعی از حملات در واقع مخرب استفاده شده. طالبان ازش بسیار استفاده کردن برای اینکه بمب کوچیکی ساخته میشه. الان به دلیل همین به اصطلاح ملاحظات امنیتی در آمریکا 900 کیلو بیشتر کسی از این به اصطلاح نیترات آمونیوم بخره تحت پیگرد قرار میگیره. یعنی میبینن چه جالبه به این پیگرد اشاره کردی، چون میدونیم که دست کم 4 بار در کشورهای مختلف، 3 کشور اروپایی، آلمان بوده، قبرس بوده، یکی در آمریکای جنوبی بوده، بولیوی بوده و یک کشور دیگه، کسانی وابسته به حزب الله رو دستگیر کردن برای اینکه اتفاقا همین نیترات آمونیوم رو داشتن. یک بار هم حسن نصرالله رهبر خود حزب الله گفته بودش که اگر بخوایم حیفا رو نابود بکنیم نیاز به بمب اتم نداریم، با همین نیترات آمونیوم میتونیم این کارو بکنیم. ببین در نروژ اون آقای برویک که به اون به اصطلاح اردوی دانش آموزان حمله کرد از همین ماده نیترات آمونیوم استفاده کرد. همین ملاحظات به اصطلاح ایمنی باعث شده در اروپا استفاده از نیترات آمونیوم به طور خاص ممنوع بشه. برای حفاظت از اون سنگ آهک بشه اضافه میکنن برای اینکه این قدرت انفجاریش رو از دست بده. بنابراین میشه گفت که نه تنها یک ماده که دم دسته برای همه، مثلا در ایران پتروشیمیا به وفور این رو تولید میکنن برای اینکه مصارف کشاورزی داره و البته همین گرفتاری‌های امنیتی و ایمنی رو هم داره. ممنونم از تو همایون خیری خبرنگار علمی ما. انگلیسی‌ها میگن یک تصویر 1000 بار بهتر از کلام توصیف میکنه چیزی رو. الان تصویری که داشتیم میدیدیم غروب بیروت رو نشون میداد، الان دوباره دارید میبینید. بسیار تصویر غمناکی است از این شهر زیبای خاورمیانه که دیشب با انفجاری مهیب تا اینجا دست کم باعث کشته شدن نزدیک به 113 نفر شده. بریم به ایران. مصطفی صالحی از کسانی که در اعتراضات دیماه 96 زندانی شده بود، امروز صبح در زندان دستگرد اصفهان اعدام شد. اعدام او با واکنش منفی فعالان حقوق بشر روبرو شده که میگویند محاکمه او عادلانه نبوده و موازین قانونی در رسیدگی به پرونده او رعایت نشده. دادستانی اصفهان او را به قتل یک پاسدار متهم کرده ولی او این اتهام را انکار کرده بود. دادگاه انقلاب اسلامی اصفهان چند نفر دیگر را هم به اتهام شرکت در اعتراضات آبان ماه گذشته و همینطور دیماه 96 به اعدام محکوم کرده. شاهد علوی روزنامه‌نگار و عضو هیئت تحریریه ایران وایر از واشنگتن دی سی با ماست. آقای علوی، میدونم که شما این داستان از نزدیک دنبال کردید. آیا او دسترسی به وکیل داشته؟ روند بررسی پرونده چطور بود؟ تا جایی که ما میدونیم در واقع مصطفی صالحی رو 8 ماه بعد از درگیری‌های 11 دی ماه در نجف آباد اصفهان اعلام کردن بازداشت شده. در روند دادگاهش که در واقع 7 ماه بعد در بهمن برگزار شد یا 5 ماه در بهمن 97 برگزار شد، اسمی از وکیلش نیامده. من 7-8 گزارش دادگاه رو دیدم، هیچ جا گفته نشده وکیل صحبت کرده، وکیل دفاع کرده. اما در ختم دادرسی قاضی اعلام کرد وکیل متهم هم دفاع خودش رو ارائه داده و ما بعد از 1 هفته اعلام حکم می‌کنیم. اما روند دادگاه نشون میده در واقع اون چه برگزار شده یکی از این نمایش‌های شبه قضایی جمهوری اسلامی بوده. در تمام دادگاه هم دادستان، هم قاضی دادگاه، هم وکیل پاسداری که جونش رو از دست داده گفتن که این متهم آموزش دیده است، حرفه‌ایه. چرا؟ چون به هیچ چیز اعتراف نکرده و مرتب در دادگاه میگه که شما اگر شاهدی دارید که من رو هنگام ارتکاب جرم دیده بیارید، شهادت میپذیرم، یا دست کم دوربین‌های امنیتی خودتون رو چک کنید. اونجایی که این درگیری رخ داده و این پاسدار کشته شده به خاطر
وجود پایگاه‌های متعدد نظامی دوربین‌های بسیار زیادی داره. خواسته ایشون این بوده. ما نمی‌دونیم وکیل اصلا چیزی گفته یا نگفته از این وکیل تسخیری که در این موارد داده تعیین میکنه و عملاً نمیتونه خدمتی بکنه. از این مطمئنیم که ایشون در تمام مراحل بازجویی و در واقع در اداره آگاهی اصفهان، به اطلاعات اصفهان گفته کاری نکردم، مجرم نیستم، به طور کلی بیگناهم، تعمیرکار ژنراتور بوده، آدم بسیار ساده‌ای بوده، اما ظاهرا اینا نیاز داشتن کسی به عنوان قاتل معرفی بکنن. بله، ممنونم از شما. شاهد علوی در واشنگتن دی سی با ما. باز هم خبری دیگر از ایران. از روزی که در همین برنامه جزئیاتی از نحوه دستگیری جمشید شارمهد برملا شد، واکنش‌ها ادامه داشته. حالا آلمان هم وارد ماجرا شده. آقای شارمهد شهروند آلمان بوده. احمد صمدی خبرنگار ما از برلین با ماست. احمد، چه واکنشی نشون داده آلمان؟ فرداد، از روزی که این اتفاق افتاد، خب ما هم با توجه به اینکه آقای شارمهد تابعیت آلمانی داشته، ما اونم از نهادهای آلمانی پیگیری کردیم و ایمیل هایی زدم و خواستار این شدم که به سوالاتی که داریم در این خصوص پاسخ بدن. اون چیزی که تا الان میدونیم، خب خانواده آقای شارمهد با دولت فدرال آلمان در ارتباط هستش. وزارت امور خارجه آلمان میگه که سفارتشون در تهران با مقامات ایرانی ارتباط گرفته و ازشون خواسته که دسترسی کنسولی پیدا کنن به آقای شارمهد. اونها دنبال این هستن که بدونن آقای شارمهد اساساً چجوری دستگیر شده. بعد یک سخنگوی دولت فدرال آلمان هم اظهار نظری کرده و گفته که خب رژیم جمهوری اسلامی سالهاست که اتباع ایرانی و غیر ایرانی رو با اتهام‌هایی که نادرست هستند بازداشت میکنه و خواسته که از ایران شفاف عمل کنه، به ویژه در این پرونده، و استانداردهای بین‌المللی رو هم رعایت بکنه. از طرف دیگه هم میدونیم که سازمان حقوق بشر ایران هم از دولت آلمان خواسته که در واقع با توجه به اینکه آقای شارمهد تابعیت آلمانی داشته، دولت ایران رو با توجه به واکنش‌هایی که داشته، دولت ایران رو تحت فشار قرار بده و از دولت ایران بخواد که درباره اون اطلاع رسانی بکنه. این سازمان از آلمان خواسته که همونطور که در قبال سایر شهروندان آلمانی مسئولیت داره، مسئولیت جان آقای شارمهد هم با او هستش و باید که برای نجات اون تلاش بکنه. ممنونم از تو احمد صمدی خبرنگار ما در برلین. اشاره بکنم تصویری که در سمت راست می‌دیدید از تلویزیون دولتی ایران بوده. امروز زنان بسیاری در اعتراض به تصمیم ترکیه برای خارج شدن از معاهده استانبول به خیابان‌ها آمدند. پیمان استانبول سال 2011 برای جلوگیری و مبارزه با خشونت علیه زنان و خشونت خانگی تنظیم شد و ترکیه به همراه 33 کشور اروپایی دیگه اون رو امضا کردند. اقدام ترکیه موجب خشم بسیاری از زنان و در نتیجه تظاهرات متعددی در این کشور شده. عفو بین‌الملل هم در بیانیه‌ای اقدام ترکیه رو محکوم کرده. این روزها هم حتما عکسای سیاه و سفید زنان رو در شبکه‌های اجتماعی دیدین که گفته میشه در پی کشته شدن یک زن جوان ترک به دست دوست پسرش شروع شده بود. لیلی نیکفر خبرنگار ما از استانبول با ماست. لیلی، چه جمعیتی پشت سرت هست؟ فرداد، اینجا منطقه کادیکوی در سمت آسیای استانبول از تعداد زیادی زنان، بیشتر از اون چیزی که اعلام شده بود که قرار بوده حتی 200-300 نفر بیشتر نباشه، ولی اون چیزی که به نظر میاد بیشتره و همچنان گروه من میبینم که با در دست داشتن پلاکارت‌ها به این سمت میان، شعارهایی میدن، از جمله شعارهایی مثل این که ما از حق زندگیمون نمیگذریم، ما از این به بعد خودکشی نمی‌کنیم و تا زمانی که معاهده استانبول به صورت کامل به اجرا در نیاد ما صدامون خفه نمیشه. میدونید که معاهده استانبول به خاطر اینکه تو استانبول اجرا شده بود به این اسم نامگذاری شده، اما بیش از 40 کشور این معاهده رو امضا کرده بودند در راستای جلوگیری از قتل و خشونت خانگی علیه زنان. ترکیه جز اولین کشورهایی بود که یک سال بعد از امضای این معاهده اون رو در مجلسش تصویب کرد و گفته شده که این به مثابه قانون باید اجرا بشه، اما زنان ترکیه، انجمن‌های حمایت از حقوق زنان و حقوق بشری ترکیه معتقدند که این معاهده در ترکیه اجرا نمیشه، نمیتونه اجرا بشه، چرا که جرم خشونت تعریف دقیقی ازش در قانون اساسی ترکیه نیست. اگر بخوان که این کنوانسیون رو به صورت کامل اجرایی بکنن در ترکیه، معتقدند که از قتل تعداد زیادی از زنان جلوگیری خواهد شد. یک وبسایتی هستش که در ترکیه به نام در واقع شمارنده
این شمارنده نشون میده که در هر سال در هر ماه چه تعداد زنی کشته شده در این کشور. بر اساس اون چیزی که گفته میشه در آمار، به خاطر این دوره قرنطینه کرونا خشونت‌های خانگی علیه زنان بیشتر شده. زنانی توسط همسرانشون، همسران سابقشون یا همسایه‌های مردشون به قتل رسیدن و این تعداد رو به افزایشه. در سال 2018 تنها 440 نفر بود، در سال 2019 بیش از 470 نفر و امسال تا این لحظه بیش از 180 اسم زن در این شمارنده ثبت شده. ممنونم از تو لیلی نیکفر، خبرنگار ما در استانبول. قبل از پایان برنامه فرصت کوتاهی داریم تا دوباره بریم به تصاویر زنده از بیروت. تصویر دردناکی است از آنچه که در این شهر زیبای خاورمیانه اتفاق افتاده. دقایقی پیش وزیر بهداشت لبنان اعلام کرد که تعداد کشته تا اینجا به 135 نفر رسیده. بیمه میره که تعداد این افراد بیشتر از این هم باشه. نخست وزیر بریتانیا هم گفته که این کشور به لبنان کمک‌های بهداشتی اعزام خواهد کرد. ممنونم که در این تیتر اول با ما همراه بودید. پوشش ویژه ایران اینترنشنال در مورد حادثه انفجار در لبنان در بخش‌های بعدی خبر از جمله در برنامه امروز هم ادامه خواهد داشت. به این ترتیب می‌رسیم به پایان برنامه امروز. تا شنبه، بدرود.